به نام یاد خدا. دوستان اینه ببینید شهاب سنگه و تست شیرش رو گرفتم. ببینید شیر رو چجوری بریدتش. این تست شیر رو روی شهاب سنگ، شیر گاو البته باشه. ببینید قشنگ شیر رو بریده. این حالت شیر بریده مثل چی شده. ببینید تست شیر که ازش گرفتم حتما تعجبم دوست 4 تا سنگام این کاره کرد. روی 2 تا جدید الان گرفتم روی اینام اینجوری شد، ولی مثل این که الماسیا اینطوری نمیشن. نمیدونم حالا چجوریه داستانش دقیقا. ببینید که میبردش میره. اینه که اون اول گوشتم خیلی هم مشتری خورد بهش، وزنش هم خیلی بالاست. این سنگ دور باید باشه دیگه 20 کیلو، اگر بیشتر نباشه 20-25 کیلو وزن این سنگه. آره عزیزم. خب حالا تا ویدیو بعد به خدا میسپارمتون. من دستم بنده. امروز کاوش امروز رو دارم تست میگیرم ازش. تست الکل نمیدونم همه چی از دم دارم میگیرم، اسید و تست شیر و همه چی رو دارم ازش میگیرم دیگه. کل تستای خونگی رو ما ازش میگیریم که اون خریدارم دیگه به هر حال دلش قرص باشه. سنگ خیلی خوبیه این. دنبال تیکش هم رفتم بازم ادامه داشت، پیدا نکردم متاسفانه. خب دوستان طلب خیر میکنم براتون، شاد باشین.